ساعت و پیش هم یه گفتگوی خوب و ساده، فضای سنگینی که شده جنگ نور و سایه تو مرز اختلاف ثانیه ها. کفم پیچم واژه ها از همینجاست که وارد لجم میشن. فضای ساده کمی حس و عطر و بوی ساحل، حواس نفسی که داره میره به سوی ظاهر. خلاص مرد مردد توی این علامتگاه نشست و خیره شد به تماشای لخت جاده. میبینم انقدر بیتابی شده طاقت سخت. تو که هستی که میگی این حرفا رو راجع به من همان مردیم که جاده ها را مینویسم. غبار دروغی ندخنه کرده زیر این شهر. وقت من گران از تو چه میگویی زمانم را، تا به خود آمدم دیدم بسته از دهانم را. فاصله میافتد میون خط به خط شعرم، لحظه ها حافظم و گرفتن تو بطن قصم. تاریکی صورت ها را میپوشوند درست میکند، بزرگی کودکیمو به زور توی قفس میکرد. یه جورایی میرسیدم تا لب واقعیت، نزدیک که میشدم خالی بود ظرف آدمیت. پنجره کشیدم تا خدا منو مستقیم دید. قبل اون دیوارا خیلی روحمو ضعیف میکرد. رسیدم به جایی که هوا پر از آدمی بود که هرچی درخت ریشه زد روحشو حریص میکرد. دوباره میرم من غبارو دیدم، من فکرای دینوی که تازه هنوز چیم من. مغزمو خورد جا این که برم سر اصل مطلب، خیلی تو هراس این تکیه گاه حرف مطرح. فردا روزی که چالشت شده راه رفتن، پیر شدی منتظری کی ببینی قبر و کنن. واسه با این همه ادامه شدی پایان راه، میگذره تمومی نداره اصلا داستان ما.